حالا شده وقتی بخوای لپتاپ اپل یا مکبوک تو روشن کنی سیستم عاملش بالا نیاد و علامت سوال روی صفحه دیده بشه. همین ایرادو میگم. این علامت سوالی که اینجا داره چشمک میزنه خستم کرد. تا حالا شده وقتی بخوای لپتاپ اپل یا مکبوک تو روشن کنی سیستم عاملش بالا نیاد و علامت سوال روی صفحه دیده بشه؟ اگر برای شما هم این اتفاق افتاده حتما تا آخر این ویدیو همراه من باشید. من بابک هستم و اینجا ایران رشجو و راهکار حل این مشکل رو میخوام امروز بهتون نشون بدم. یه توضیح کوتاهی راجع به این ایراد بهتون بدم. اول دستگاه رو روشن میکنیم. عواملی که باعث میشه علامت سوال بیاد روی صفحه مکبوکمون یا لپتاپ اپلمون، یکی اینه که سیستم عامل مکینتاشش خراب شده باشه و خب مطمئنا احتیاج به نصب مجدد داره. مورد بعدی خرابی خود هارد دستگاه هستش که اونم جزء ایرادهای سخت افزاری محسوب میشه. مورد بعدی اتصالات هارد به روی مادربرد هستش که توسط یک کابل و فلت وصل میشه و اون ممکنه قطع شده باشه. همه این چند تا مورد، البته موردهای دیگه هم هست که مادربردی احتمالش هم کمه ولی وجود داره، راجع به اونها حرف میزنم. دقیقاً همین ایرادو میگم. این علامت سوالی که اینجا داره چشمک میزنه، اگر روی دستگاه شما هم این مورد اومد، به همین ترتیبی که خدمتتون عرض کردم میتونه دلایل مختلفی باعث این موضوع بشه. ما هم باید الان دستگاه رو باز کنیم، چک کنیم، ببینیم آیا هاردش سالمه، آیا اتصالاتش توسط اون فلتی که رابطه بین هارد و مادربرد هستش سالمه یا نه. اگه مشکل برطرف شد که نتیجه کار رو با هم میبینیم. دستگاه روشن شد. خب اولا که باید ببینیم این علامت سوال دیگه نیاد، یعنی اولین نشون خب علامت سوال که نیومد، آرم سی اومد، بله اومد روی پسورد. پسورد رو بزنم. وقتی که دستگاه میاد روی پسورد خب مشخصا هارد رو دیده و سیستم عامل رو در اصل لود کرده که پسورد رو میخواد. خب اسم یوزر دستگاه هم به اسم صاحب عزیزش هستش و مشخصه. پیش میاد تو دستگاه اپل اصولا اتصالاتشون به مشکل بخوره. خب بستگی به انصاف تعمیرکار داره، خیلی جاها ممکنه عیب گرونتری روی دستگاه بذارن. ما این دستگاه رو با سرویس فلت هارد و همون اتصالات بین هارد و مادربرد برطرف کردیم ایرادشو. یه ذره طول میکشه برای اولین بار بیاد بالا از اون حالت، ولی خدا رو شکر چون پسورد و اینا خواست، مشخصه که اطلاعات خود مشتری دستگاه مونده. دستگاه اپل معمولا کمتر از لپتاپ‌های دیگه به مشکل خرابی میخورن، ولی یه کوچولو قطعاتشون حالا گرون‌تر از مدل‌های دیگه است، ولی کیفیت ساخت و آلیاژ بسیار بالایی دارن. نوع طراحی مثلا 20 جکشون هم طوری که خیلی کمتر میشکنه. همه دستگاه اپل هم حالا نسل جدیدشون کامل SSD ساپورت میکنن، اما نسل قدیمی‌تر مثل این مدل که از HDD یا هم هارد مغناطیسی پشتیبانی میکنن، اونها هم به راحتی میتونید یه دونه SSD جدید بندازین و سیستم عامل مکینتاش رو روش نصب کنین و به راحتی استفاده بکنین. بله. یه کوچولو سرعت کنده که طبیعی هستش به خاطر بالا اومدن مکینتاشش برای بار اول بعد از این تغییرات هستش و به راحتی قابل حله. با تعویض سیستم عامل مشکل اصلی دستگاه که علامت سوال بود و دیده نشدن هارد کاملا برطرف شده. امیدوارم براتون مفید باشه. توی پیش اومدن اینجور موارد اگر امکاناتش رو دارید خودتون میتونید حالا این موارد اولیه رو برطرف کنید، اگه نه حتما دستگاهتون رو به یه فرد متخصص بسپرید تا
خسارت الکی یا زیادتری رو متحمل نشید. ایران رهجو، گارانتی پاسخگو.